درود دوستای گلم، خوش اومدین به چنل خودتون. تو این ویدیو گردبافی 3 مدل پایه رو بهتون آموزش میدم. برای یادگیری بافتنی از پایه چنلم رو ساب کنین و برای انرژیم برای ساخت ویدیو یه لایک خوشگل بکوبین. خب بریم برای شروع حلقه جادویی رو با هم یاد بگیریم. برای ایجاد حلقه جادویی نخ رو دور انگشت اشاره میپیچیم و به این صورت دور انگشت انگشتری میچرخونیم. قلاب رو از زیر نخ رد میکنیم و نخ رو میگیریم و دور حلقه یک زنجیره میزنیم. با اضافه نخ میتونیم اندازه حلقه رو بعد بافت تنظیم کنیم. خب بریم برای آموزش 3 مدل گردبافی. گردبافی پایه کوتاه. خب داخل حلقه جادویی 6 پایه کوتاه میزنیم. بس میزنیم به اولین پایه. یه زنجیره میزنیم که معادل همون یک پایه کوتاهه و در هر پایه 2 پایه کوتاه میبافیم. در آخر راه 12 پایه داریم. به اولین پایه بس میزنیم و این راه یه پایه ساده یکی اضافه میکنیم تا آخر. و در نهایت 18 پایه داریم. در راه بعد 2 پایه ساده و یکی اضافه میکنیم. در این راه 24 پایه خواهیم داشت. همینطور هر راه یکی به پایه های ساده و 6 پایه به مجموع پایه های راه قبل اضافه میشه، به این صورت که 6 12 18 24 36 و الی آخر. برای گردبافی پایه ساده مثل همون پایه کوتاهه، فقط در ابتدا با 9 پایه شروع میکنیم. رج بعد تو هر پایه 2 پایه و در انتها 18 پایه داریم. رج بعد یکی ساده اضافه
رج بعد 2 تا ساده 1 اضافه و همینطور الاخر. اینطوری میشه 9 18 27 36 45 و الاخر. هر راه 9 تا اضافه میشه. خب بریم برای آخرین درس امروز، گردبافی پای بلند. اینطوریه که تو همون حلقه جادویی 12 پایه میبافیم. حلقه جادویی رو میکشیم، سفتش میکنیم، بس میزنیم به اول راه و راه بعد در هر پایه 2 پایه میبافیم، میشه 24. راه بعد 1 ساده 1 اضافه میشه 36. همینطور الی آخر. میشه 12 24 36 48 60 و ممنون که تا پایان این ویدیو همراه من بودید. لطفاً با لایک و کامنت از چنلم حمایت کنید و به من انرژی بدین. روز خوبی داشته باشید. بدرود.